70% بدن شما از آب تشکیل شده است و آب نقش حیاتی در عملکرد بدن دارد. کم‌آبی زمانی رخ می‌دهد که مصرف آب کمتر از دست دادن آب باشد. علائم کم‌آبی از خفیف تا تهدید کننده زندگی متغیر است. پیشگیری اولین قدم مهم در درمان کم‌آبی است. افراد کم سن و مسن بیشتر مستعد کم‌آبی هستند. ممکن است بپرسید اگر فردی کم‌آب شود و درمان نشود، نهایتاً به چه عوارضی دچار خواهد شد؟ عوارض کم‌آبی ممکن است به دلیل کم‌آبی بدن و یا به دلیل بیماری یا وضعیتی که باعث از دست دادن مایعات می‌شود رخ دهد. گرمازدگی، اختلالات الکترولیتی، نارسایی کلیه، کما، شوک و مرگ از عوارض خطرناک کم‌آبی میباشند. حالا چه کنیم که به این عوارض دچار نشویم؟ بهترین کار پیشگیری است و شما برای پیشگیری مهم است که علائم بالقوه کم‌آبی را بدونید. درود، خوش آمدید. امیدوارم در هر کجای این کره خاکی که هستید سلامت جسم و روح مهمان همیشگی شما باشد. در این ویدیو 16 علامت مهم و هشدار دهنده که به شما میگوید به اندازه کافی آب نمی نوشید را معرفی می کنم. پس تا انتها با من باشید. و اگر این ویدیو برایتان مفید بود آن را برای خانواده و دوستانتان بفرستید تا آنها هم استفاده کنند. خستگی، سر درد و ادرار تیره به شما میگوید بدنتان به نوشیدن آب بیشتر نیاز دارد. بدون آب سلول‌های بدن نمیتوانند کار کنند. متاسفانه بسیاری از مردم به اندازه کافی مایعات مصرف نمی‌کنند که میتواند منجر به کم‌آبی مزمن شود. اسهال، استفراغ و تعریق زیاد میتواند سبب کم‌آبی حاد یا کوتاه مدت شود. شما هر روز آب بدنتان را از راه تنفس، تعریق، گریه، ادرار و حتی مدفوع از دست میدهید و اگر این آب را جایگزین نکنید دچار کم‌آبی میشوید. آب شما را هیدراته نگه می‌دارد و عملکرد اندام‌ها از جمله مغز را حفظ می‌کند و باعث می‌شود به طور کلی احساس خوبی داشته باشید. اکثر مردم به اندازه کافی آب نمی‌نوشند و بدنشان سیگنال‌هایی را به آنها می‌دهد که کم آب شده است. امروز به شما این سیگنال‌ها را خواهم گفت. شماره 1: خشکی چشم‌ها. وقتی چشمان شما به اندازه کافی مرطوب نباشد، بدن سعی می‌کند مشکل را با تولید اشک فراوان برطرف کند، اما در کم‌آبی اشک فراوان تولید نمی‌شود و در نتیجه چشم‌ها خشک و قرمز می‌شوند. نوشیدن آب کافی ساده‌ترین راه برای رفع علائم خشکی چشم است. شماره 2: سردردهای غیرقابل توضیح. وقتی مایعات کافی مصرف نکنید، ممکن است دچار سردردهای مکرر شوید. اگرچه کم‌آبی مستقیما با سردرد مرتبط است، اما محققان هنوز علت آن را پیدا نکردند. با این حال برخی از افراد نسبت به دیگران مستعد ابتلا به این نوع سردردها هستند. مطالعات نشان داده است افزایش مصرف آب به کاهش شدت، دفعات و مدت سردرد در مبتلایان به میگرن کمک می‌کند. شماره 3: خستگی. کم‌آبی بر همه جنبه‌های سلامت از جمله چرخه خواب و بیداری شما تاثیر می‌گذارد. بنابراین اگر کم آب هستید ممکن است بیش از حد معمول احساس خستگی کنید. مطالعات نشان داده است که کم‌آبی باعث می شود مدت زمان خواب کوتاه‌تر شود و از سوی دیگر افرادی که به اندازه کافی هیدراته شده بودند بیشتر از کسانی که کم آب بودند می‌خوابیدند. کم‌آبی باعث احساس خستگی بیشتر و تأثیر منفی بر استقامت در حین ورزش می شود. اگر تا اینجای ویدیو همراه من بودید دکمه سابسکرایب را بزنید تا از انتشار ویدیوهای جدید ما آگاه شوید و دکمه لایک را هم بزنید تا این ویدیو به افراد بیشتری پیشنهاد شود و تجارب خود را از کم‌آبی به هر شکل که داشته اید با من و بقیه دوستان عضو کانال به اشتراک بگذارید تا همه از آن استفاده کنند. شماره 4: ادرار تیره و خروجی ادرار کم. اگر به اندازه کافی مایعات ننوشید رنگ ادرار شما تیره تر خواهد شد و زیاد ادرار نمی کنید. در واقع رنگ ادرار یک راه عملی برای شناسایی کم‌آبی بدن به شمار می رود. ادرار تیره تر زمانی رخ می دهد که بدن شما آب بیشتری ذخیره می کند و آن را در ادرار ترشح نمی کند. به همین دلیل ادرار با مواد زائد بدن مانند سدیم و اوره غلیظ‌تر می شود. اگر کلیه های شما آب کافی برای دفع مواد زائد از بدنتان دریافت نکنند و همین سادگی ادرار نمی کنید و شما این مواد زائد را در بدن خود نگه می دارید و اگر به طور مزمن دچار کم‌آبی باشید می تواند در طول زمان مشکلات جدی‌تری ایجاد کند. وقتی ادرار بیش از حد غلیظ شود مواد معدنی زائد به هم می چسبند و سنگ کلیه ایجاد می کنند
و زمینه برای عفونت ادراری هم فراهم می شود. لازم نیست ادرار کاملا شفافی داشته باشید. رنگ ایدئال ادرار زرد کم رنگ است و به خاطر داشته باشید که عوامل دیگری نیز می تواند بر رنگ ادرار شما تاثیر بگذارد، از جمله استفاده از داروها و ویتامین های گروه B که می تواند ادرار را زرد روشن کند. شماره 5: خشکی پوست، کاهش خاصیت ارتجاعی پوست و ترک خوردن لب‌ها. یکی از شایع‌ترین نشانه‌های کم‌آبی خشکی دهان، خشکی پوست و لب‌ها و کاهش خاصیت ارتجاعی پوست است. این علائم می‌توانند نشانه بیماری‌های دیگر هم باشد. بنابراین تشخیص درست بسیار مهم است. به ویژه اگر خشکی پوست یا ترک خوردگی لب‌ها زمانی ایجاد شود که آب کافی می‌نوشید. پزشکان از تست ترگور پوست برای ارزیابی وضعیت کم‌آبی استفاده می‌کنند. یعنی گرفتن پوست در ناحیه تحتانی بازو یا شکم بین دو انگشت و سپس رها کردن آن پس از چند ثانیه. پوست هیدراته به سرعت به حالت طبیعی خود باز می‌گردد، در حالی که پوست کم آب در وضعیت چین خورده باقی می‌ماند و برگشتن آن به زمان بسیار بیشتری نیاز دارد. کاهش ترگور پوست معمولاً نشانه کم‌آبی متوسط تا شدید است. اگر پوست شما خشک است، کم‌آبی به تشدید خشکی پوست کمک می‌کند، زیرا آب برای حفظ رطوبت پوست لازم است. با این حال همانطور که متخصصان پیشنهاد می‌کنند، بهترین روش‌ها برای درمان پوست خشک دو کار است. اول استفاده از مرطوب کننده موضعی و دوم رفع کم‌آبی با نوشیدن آب بیشتر. هنگامی که پوست از درون به بیرون هیدراته شود، انعطاف پذیرتر شده و کمتر مستعد خشکی و ترک خواهد شد. شماره 6: سبکی سر و سرگیجه. وقتی آب کافی در بدن وجود نداشته باشد، حجم خون کاهش می‌یابد. در نتیجه جریان خون و خونرسانی به اندام‌ها کاهش می‌یابد. عکس‌العمل بدن این است که رگ‌های خونی را منقبض می‌کند و قلب تندتر کار می‌کند تا اکسیژن رسانی به بافت‌ها صورت گیرد که این سلسله حوادث سبب تپش قلب، سرگیجه و سبکی سر می‌شود، به خصوص زمانی که ایستاده اید. همچنین کم‌آبی می‌تواند سبب افت فشار خون وضعیتی شود. این اصطلاحی پزشکی است و به این معناست که در هنگام تغییر وضعیت سریع از خوابیده به نشسته یا از نشسته به ایستاده، شخص دچار کاهش ناگهانی فشار خون می شود و چشمانش سیاهی رفته و در برخی موارد غش می کند. این واکنش طبیعی بدن به کاهش ناگهانی فشار خون است تا بدن در حالت دراز کشیده قرار گیرد و خونرسانی به مغز مختل نشود. افت فشار خون وضعیتی به ویژه در افراد مسن که بیشتر در معرض خطر کم‌آبی و حجم خون پایین هستند رایج است. شماره 7: تپش قلب. کم‌آبی بدن باعث علائم قلبی مانند تپش قلب و ضربان قلب نامنظم می شود. ننوشیدن مایعات کافی می تواند بر سلامت کلی بدن از جمله سلامت قلب تأثیر منفی بگذارد. کم‌آبی ممکن است عملکرد قلب را از طرق مختلف از جمله با تأثیر منفی بر عملکرد عروق خونی و تغییر در تنظیم فشار خون مختل کند. کم‌آبی با کاهش مقدار خون پمپاژ شده از بطن چپ و کاهش برونده قلبی می تواند عملکرد قلب را در افرادی که ورزش شدید در گرما انجام می دهند به خطر بیاندازد. شماره 8: فشار خون پایین. فشار خون پایین نشانه کم‌آبی بدن است که تنها زمانی ظاهر می شود که فرد به میزان قابل توجهی کم آب باشد. همانطور که می دانید کم‌آبی عملکرد عروق خونی و تنظیم فشار خون را مختل می کند و باعث کاهش حجم خون می شود. هنگامی که حجم خون کاهش می یابد، بدن شما با افزایش نبض و تعداد تنفس و همچنین با کاهش فشار خون جبران می کند. فشار خون پایین نشانه کم‌آبی شدید است و می تواند خطرناک باشد. کم‌آبی شدید می تواند منجر به کاهش قابل توجه فشار خون، شوک و حتی مرگ شود. شماره 9: تمرکز ضعیف و تغییر وضعیت ذهنی. عدم مصرف مایعات کافی می تواند بر مغز تأثیر بگذارد و توانایی شما را برای تمرکز کاهش دهد. کم‌آبی می تواند برای حافظه کوتاه مدت، تمرکز و خلق و خو مضر باشد. در مطالعه‌ای مشخص شد پرهیز از نوشیدن آب به مدت 36 ساعت منجر به نرخ خطای بالا در کارها و فعالیت‌ها می شود.
و بر انرژی، خلق و خو، توجه و حافظه تأثیر منفی می‌گذارد. آبرسانی به شخص این علائم را کاهش می‌دهد. کم‌آبی شدید می‌تواند منجر به تغییر وضعیت ذهنی شود که می‌تواند همانند سردرگمی و عصبانیت به نظر برسد. شماره 10. گرفتگی عضلانی. وقتی کم‌آب می‌شوید خون شما غلیظ‌تر می‌شود و کل حجم خون در بدن کاهش می‌یابد. در این حالت واکنش بدن به این صورت است که خون را به جاهای واجب‌تر یعنی مغز و قلب می‌رساند و جریان خون ناکافی به عضلات باعث گرفتگی عضلات می‌شود. گرفتگی عضلانی از علائم رایج کم‌آبی است، به ویژه پس از ورزش یا فعالیت، چرا که در طول ورزش بدن شما مایعات و الکترولیت‌ها را از دست می‌دهد و این می‌تواند باعث گرفتگی عضلات شما شود که می‌تواند ناراحت کننده و حتی دردناک باشد. با هیدرات ماندن و مصرف الکترولیت‌ها مثل سدیم و پتاسیم می‌توان از گرفتگی عضلانی جلوگیری کرد، به خصوص اگر از نظر بدنی فعال هستید. شماره 11. یبوست. سیستم گوارشی نیز مانند سیستم کلیوی برای عملکرد معمول خود به آب فراوان نیاز دارد. آب به غذا اجازه می‌دهد تا در روده‌های شما حرکت کند و روده‌ها را سالم و کارآمد نگه دارد. یبوست می‌تواند نشانه این باشد که مایعات کافی برای حمل مواد زائد به خارج از بدن وجود ندارد. همانطور که مدفوع در روده بزرگ حرکت می‌کند، روده آب را به طور طبیعی جذب می‌کند و اگر مایعات کافی در بدن خود نداشته باشید، روده آب اضافی را از مدفوع خارج می‌کند تا هدر نرود و باعث سفت‌تر شدن مدفوع و سخت‌تر شدن دفع آن می‌شود. افزایش مصرف آب می‌تواند به کاهش یبوست و بهبود حرکات روده کمک کند. شماره 12. تشنگی دائمی. اگر دائما تشنه هستید، ممکن است نشانه این باشد که به اندازه کافی آب نمی نوشید. تشنگی راهی است که مغز سیگنال می دهد که بدن شما به آب نیاز دارد. بنابراین اگر این علامت را تجربه می کنید، احتمالاً از قبل کم آب شده اید. برای جلوگیری از کم‌آبی بدن و علائم مرتبط با آن، مهم است که به بدن خود گوش دهید و زمانی که احساس تشنگی می کنید آب بنوشید. شماره 13. بوی بد دهان. یکی از نشانه‌های نچندان آشکار ننوشیدن آب کافی بوی بد دهان است. نوشیدن آب بسیار مهم است، زیرا به هیدرات نگه داشتن شما کمک می‌کند و ذرات را از سطح دندان‌هایتان پاک می‌کند. بزاق همچنین دارای خواص ضد باکتریایی است، اما وقتی بدن کم آب می‌شود، نمی‌تواند بزاق کافی برای تمیز کردن دهان تولید کند. هنگامی که دهان خشک می‌شود، محیطی ایدئال برای رشد سریع باکتری‌ها فراهم می‌شود که منجر به بوی بد دهان می‌گردد. این یک مشکل رایج در صبح است، زیرا در طول شب آب نمی‌نوشید و بزاق زیادی تولید نمی‌کنید. شماره 14. بوی بد بدن. یکی از ناشناخته ترین حقایق در مورد کم‌آبی این است که می‌تواند منجر به بوی نامطبوع بدن شود. این به این دلیل است که آب به ترشح سموم از طریق تعریق کمک می‌کند و زمانی که بدن شما به خوبی هیدراته نمی‌شود، نمی‌تواند این سموم و باکتری‌ها را به طور کامل با تعریق کامل دفع کند. بنابراین وقتی تعریق کم می‌شود، تجمع سموم و باکتری‌ها در تعریق کم منجر به بوی نامطبوع می‌شود، به خصوص در نواحی زیر بغل، پاها و کشاله ران. شماره 15. افزایش وزن. ننوشیدن آب کافی ممکن است منجر به افزایش وزن شود. در مطالعه مشخص شد که بزرگسالانی که به اندازه کافی آب نمی نوشند، در مقایسه با افرادی که به خوبی هیدراته بودند، BMI بالاتری داشتند، یعنی دارای اضافه وزن بودند. علاوه بر این، افرادی که آب بیشتری می نوشند، موفقیت بیشتری در مدیریت وزن خود دارند، یعنی اشتهای کمتری دارند. بنابراین برای کمک به حفظ وزن سالم، هیدراته ماندن مهم است. شماره 16. بیمار شدن مکرر. آب به دفع سموم و باکتری ها از بدن کمک می کند و همچنین سیستم ایمنی بدن شما را تقویت می کند. بنابراین اگر به نظر می رسد همیشه بیمار می شوید، ممکن است لازم باشد آب بیشتری بنوشید. آب بدن شما را از سموم آری می کند و در سطح بهینه عملکرد خود حفظ می کند. حالا این سوال پیش میاد که چه مقدار آب باید در روز بنوشید؟
احتمالاً این قانون را شنیده اید که باید 8 لیوان آب در روز بنوشید، اما مشخص شده است که مقدار آبی که هر فرد باید بنوشد متفاوت است. کودکان و سالمندان برای هیدرات ماندن به آب بیشتری نیاز دارند. افرادی که داروهای خاص مصرف می‌کنند، سابقه بیماری قلبی عروقی دارند یا اخیراً به بیماری ویروسی مبتلا شدند، نیاز به نوشیدن بیشتر دارند. اگر در آب و هوای گرم و مرطوب هستید یا ورزش می‌کنید و عرق می‌کنید، بیشتر مستعد کم آبی هستید و نیاز به نوشیدن آب بیشتری دارید. سپاس از اینکه تا آخر این ویدیو همراه من بودید. لایک و کامنت یادتون نره. این ویدیو را برای اونایی که دوستشون دارید و به سلامتیشون اهمیت میدید به اشتراک بگذارید. خیلی مواظب خودتون باشید. بدرود.